نام پایندگی ایران. امروز پنجشنبه 25 دی ماه برابر است با 14 ژانویه 2021 میلادی. با درود بر بینندگان و شنوندگان، برنامه بررسی رویدادها را از تلویزیون رنگ کمان آغاز می‌کنم. امروز قبل از اینکه بپردازم به مسائلی که مربوط میتونه بشه به امروز، چون چند تا تماس داشتم در هفته گذشته از دوستانی که محبت دارم و دو تا سوال مطرح شد که این دو تا سوال رو من لازم میدونم که در اینجا پاسخ بدم. اولین پرسشی که شده بود، این تصور پیش اومده بود که من گفتم که در مقابل 500 بار که اسرائیل پایگاه‌های جمهوری اسلامی رو در سوریه بمباران کرده، جمهوری اسلامی هم متقابلا تمام شهرهای اسرائیل رو با خاک ریسمان کرده، اصلا به توبره کشید. من اینو به عنوان شوخی گفتم، به عنوان طنز گفتم، ولی برخی از دوستان ما سوالشون بود که خوب متوجه نشدن چجوری جمهوری اسلامی 500 شهر اسرائیل رو بین برده. علت این بحث این بود که یکی از هموطنان ما که عاشق اینه که بگه جمهوری اسلامی نظام مستقلیه، در حقیقتشون هموطن ما چون مارکس‌گراست، طبیعتاً پیروی میکنه از ایده کیانوری که در سال 57 که به حزب دستور داده بود که از جمهوری اسلامی حمایت بکنند، و در اون شورا که به من خبرشم بعدن رسید، عده‌ای اعتراض کردن که آقا جمهوری اسلامی که داره مردم رو اعدام، ارتشی ها رو اعدام میکنه، مردم رو میکشه، حتی خانم فرخور پارسا رو که نه جرمی کرده نه کسی رو کشته اعدام میکنه، چطور ما باید از یک همچین نظامی حمایت بکنیم؟ کیانی روی گفته بود که جمهوری اسلامی دو وجه داره، یک وجه آزادی کشی، یک وجه ضد استعماری. ما به دلیل این وجه ضد استعماری جمهوری اسلامی، نظام جمهوری اسلامی، اون آزادی کشی رو فعلا بهش توجه نمی کنیم و به دلیل این ضد استعمار بودنش، ضد کاپیتالیسم بودنش که البته اشتباه میکرد، ازش دفاع میکنه. خب خیلی زود روشن شد، لااقل برای حتی کمیته مرکزی که یکیشون هم جدا شد اومد خارج، حتی مخالف حزب توده شد، خیلی زود متوجه شدن که اشتباه میکنن. ولی این هموطن مارکس‌گرای ما همچنان روی این عقیده پابرجاست که با تمام جنایاتی که جمهوری اسلامی در 42 سال گذشته انجام داده و انجام میدهد، به دلیل اینکه مثلا ضد امپریالیسته یا ضد آمریکاییه، بنابراین باید ازش حمایت کرد. حتی در یکی از برنامه‌هاشم دو سال پیش گفت روحانی، که حالا میگه خیلی ضد بشره، اون موقع گفت روحانی اومده به نیویورک برای شرکت در اجلاس سازمان ملل، اجلاس سالیانه سازمان ملل، و در اونجا حاضر نشده نه با رئیس جمهور آمریکا و نه با وزیر خارجه آمریکا مذاکره کنه، بنابراین استقلال رو نشون داده. من از او، حالا چقدر مردم ایران حرف ایشون رو قبول دارن یا احترام قائلن، با وجود این من از مردم ایران میخوام که در برگشت روحانی ازش حمایت کنن، تشویقش کنن، حمایت کنن. این آدم استقلال کشور رو حفظ کرده، ولی نگفت که وقتی پوتین به این راحتی با ترامپ مذاکره میکنه، هیچ نگفت که استقلال روسیه رو میبره، یا رئیس جمهور چین وقتی مذاکره میکنه همچه اشاره نکرد که اینا استقلال حفظ بین بردن، استقلال روسیه و استقلال چین رو. ولی چون روحانی مذاکره نکرده بود، استقلال ایران رو حفظ کرده. اصلا مفهوم استقلال ظاهرا برای اینا روشن نیست.
بهش اصلا روشن نیست که استقلال بدون آزادی عملی نمیشه و آزادی مانع میشه کشور مستقل نباشه. یعنی بارها من گفتم آزادی و استقلال دو روی یک سکن از هم جدایی ناپذیرن. ولی خب از نظر این هموطن مارکس گرای ما که طرفدار تز کیانوری هست فرق میکنه. آزادی رو میشه سرکوب کرد، در ضمن میشه استقلال مملکت رو حفظ کرد. ایشون در یکی از صحبتاش گفته بود که آمریکا از موشک‌های جمهوری اسلامی می‌ترسد. یعنی آنچنان قدرتی داره جمهوری اسلامی در قسمت موشک رو نمی‌دونم موشک‌های دورپرواز که آمریکا می‌ترسه. من به طنز گفتم، یادآوری می‌کنم برای هموطنانی که شنیده بودن و با منم تماس گرفتن، که من به طنز گفتم نه تنها آمریکا از موشک‌های جمهوری اسلامی می‌ترسه، حتی به خودش می‌لرزه. نه آمریکا، کانادا هم همینطور، استرالیا هم همینطور، زلاند نو هم که اون سر دنیاست میترسه، میلرزه از موشک های جمهوری اسلامی. دلیلش هم روشنه. در 500 باری که از روز آغاز جنگ در سوریه شروع شده تا امروز، اسرائیل ادعا میکنه ما 500 بار پایگاه های نظامی جمهوری اسلامی رو در خاک سوریه بمباران کردیم، که البته در چند روز اخیر هم دو مورد دیگه انجام داده، یکیش در لبنان که یه حزب اللهی کشته شدن و یه دیگه از عوامل جمهوری اسلامی، و دیشب هم یک حمله خیلی شدید که در تاریخ چند ساله گذشته سابقه نداشته به سوریه حمله هوایی کرده. بسیاری از سربازای سوریه و کسایی رو که اینا جمهوری اسلامی به عنوان مدافعان حرم فرستاده کشته شدن. این دوتا رو ندیده بگیریم، گفتم به ادعای مقامات نظامی اسرائیل یا دولت اسرائیل 500 بار به پایگاه های ایران در سوریه حمله شده. و من بازم برای طنز گفتم که دیدن رئیس جمهور آمریکا دیده، نخست وزیر کانادا دیده، نخست وزیر استرالیا دیدن که بعد از این حمله ها موشک های جمهور اسلامی چه به روز اسرائیل بردن. تمام شهرک ها رو بین بردن، اسرائیل رو تبدیل به شنزار کردن. حالا فقط دنبال شهر میگردن، شاید شهرهای فلسطین و لبنان هم نابود کنن. این موشک هایی که یک بار، حالا دیگه از من از اون طنز خارج شدم، موشک هایی که یک بار بعد از حمله اسرائیل و اینقدر کشته دادن و تمام جنگ افسارا مهمات از بین رفتن، یه دو هوایی در نرفته، این چه موشکیه که آمریکا ازش میترسه و به خودش میلرزه. بنابراین این طنزی بود که من خواستم بگم. به هیچ وجه این موشک ها در هیچ موردی قدرت خود نشون ندادن. در عین الاسد که اونم قبلا به سفارت سوئیس در تهران که من مدافع منافع آمریکا در ایران، خبر دادن که ما میخوایم به اون بیابان‌های عین الاسد موشک بندازیم، آمریکایی‌ها اونجا نباشن. هیچ مورد دیگه‌ای ما از این موشک‌ها خبر نداریم. مورد دیگه‌ای هم که سوال شده بود در مورد موضع‌گیری اردشیر زاهدی بود که من البته قبلا جواب دادم، گفتم که یک بحث مشترکی بین اونچه بعد از کودتای 28 مرداد در 28 مرداد سال 32 در ایران حاکم شد و اونچه بعد از 22 بهمن سال 57 در ایران استقرار پیدا کرد وجه مشترکی وجود داره، همکاری هایی وجود داشته. میدونیم که تمام اسناد نشون داد که برای انجام کودتای 28 مرداد با روحانیون به ویژه آیت الله کاشانی و بهبهانی، این بهبهانی پسر همون بهبهانی که در انقلاب مشروطه شرکت داشت، البته موضع مشکوکی داشت، یه زمانی با تحریم تنباکو که به زیان منافع انگلیس بود مخالفت میکرد و طرفدار انقلاب مشروطه شد که آیت الله
که طرفدار و همراه با دیگر آیت الله ها که مشکوک بودن بهشون که آیا واقعا ایشون طرفدار مشروطه است، چون یا سیاست انگلیس اون موقع طرفداری از مشروطه است بهشون مشکوک بودن. به همین دلیل وقتی منظر آیت الله طباطبایی رفت، محمد طباطبایی، که خواهش میکنم شما به دلیل محبوبیت و جایگاه ویژه‌ای که در بین مردم دارید کمک کنید به پیروزی انقلاب مشروطه، آیت الله طباطبایی گفت قرآن آوردم در همون جلسه که دی شاهد بودن و خواست از ایشون که به قرآن سوگند بخوره که به خاطر منافع انگلیس نیست که از مشروطه حمایت میکنه، گفت که این سوگند رو بخوری منم به دفاع مشروطه وارد میشم و واردم شد بعد از این سوگند. و در نامه‌ای هم که نوشت به اتابک اعظم، تصور میکنم، گفت من میدونم با مشروط شدن با ایران وقتی تبدیل به نظام قانون، نظام مشروطه و برقراری فرمان روایی قانون میشه، قبل از همه در دکون من تخته میشه، ولی من به خاطر منافع ملی و حمایت مردم از انقلاب مشروطه حمایت میکنم. حالا برمیگردیم که در کودتای 28 مرداد هم آیت الله کاشانی، ابوالقاسم کاشانی و هم پسر آیت الله بهبهانی، اینها در ازای پولی که گفته شده تو اسناد دریافت کردن، از کودتا حمایت کردن. و خب این اردشیر زاهدی فراموش نمیکنه که این حمایت باعث شد که کودتا پیروز بشه و پدرشون به قدرت برسه. خود اردشیر زاهدی هم نقش سازنده در این کودتا داشت. این یاری هایی که کاشانی و بهبهانی رسوندن فراموش نمیکنه. گرچه بعدها همین آیت همین تیمسار زاهدی، سپهبد زاهدی، مرد قدرتمند اون روز کودتا، بعد از کودتا در اثر ناراحتی که کاشانی پیدا کرد یه اعلامیه داد از طرف ارتش، شخصی به نام ابوالقاسم کاشانی رو احضار کرد. حتی آیت الله به کار نبرد، حتی نگفت اصلا شخصی به کار بود، ولی به هر حال اردشیر زاهدی اون حمایت ها رو، اون کمک ها رو فراموش نکرده و نمی کنه. و من برمیگردم به امروز که اون کمک ها به هر حال مربوط به 70 سال پیش بود حدودا. الان چرا اردشیر زاهدی دفاع میکنه؟ در این زمینه من تفسیر میکنم که کودتای 28 مرداد به عمر نظام ملی پایان داد، یعنی دولت ملی مصدق در اثر این کودتا ساقط شد. اون چه در 22 بهمن سال 57 اتفاق افتاد و خمینی به قدرت رسید، همونطوری که در سال 32 زاهدی به قدرت رسیده بود و شاه رو برگردوند، در جریان 22 بهمن که خمینی عملا قدرت رو به دست گرفت، ما متوجه میشیم که از استقرار یک نظام ملی جلوگیری کرد خمینی. یعنی یکی از دلایل حمایت جیمی کارتر از خمینی این بود که وقتی به قدرت برسه از استقرار یک نظام ملی جلوگیری میکنه. بنابراین وجه مشترکی بین کودتای 28 مرداد و به قدرت رسیدن خمینی هست. در 28 مرداد سال 32 نظام ملی ساقط شد، در 22 بهمن سال 57 مانع استقرار نظام ملی شدن و به جای اینکه نظام ملی در ایران حاکم بشه، فرمان روایی قانون برقرار بشه، قانون اساسی مشروطیت اجرا بشه، با این جلوگیری از استقرار نظام ملی نه تنها با عمر فرمان روایی قانون که میتونست امکان داشت در اون دوران برقرار بشه پایان داد آقای خمینی، و 42 سال هم مردم ما رو به فقر و پریشانی کشونده.
7-8 میلیون ایرانی جلای وطن کردن، آزادی خواهان ما یا در زندانن یا اعدام شدن، چه بسا کسایی به امید فرار از جهنم ولایت فقیه ایران رو ترک کردن و در راه ها، در دریا، در مسیرها جان باختن. اینا همه نتیجه به قدرت رسیدن آیت الله خمینیه که حکومت الله رو بر روی زمین به این دلیل پیاده کرد به خیال خودش. حالا ما نمیدونیم کدوم دفتر خونه البته الله به اینا وکالت میده و شاهد که بوده، بالاخره چند تا شاهد باید باشه برای دادن وکالت. به هر روی نظام ولایت رو یا نظام الله در روی زمین رو پیاده کرد و اون چه نباید اتفاق میافتاد متاسفانه اتفاق افتاد. ولی اینکه چرا جیمی کارتر سعی کرد مانع استقرار نظام ملی در ایران بشه و طبیعتاً راه دیگه ای نداشت، نمیتونست یا ارتش بود یا سپه بود بیاره حمایت بکنه، باید برای جلوگیری استقرار یک نظام ملی یک روحانی رو بیاره. روحانی ادعای وکالت از طرف الله رو داشته باشه و قول و وعده هایی بده که هیچ کدوم رو انجام نداد و بعدم در پاسخ این که چرا در پاریس این حرفا رو زدی در ایران مخالفش عمل میکنین و خدعه کردم. دلایل زیادی وجود داره که چرا جیمی کارتر مانع شرکی و استقرار نظام ملی شد و چرا خمینی رو آورد و هدف، یعنی در حقیقت کارتر با یک تیر چندین نشانه زد. یکی اینکه یک نوار سبز اسلامی در مقابل اون دیوار آهنینی که استالین درست کرده بود ایج برقرار کرد و بعدم تونست همون سرنوشتی که آمریکا در ویتنام دچار شده بود و با خفت بیرون رفته بود از ویتنام، تونستن با حمایت پاکستان، سربازای پاکستانی، پول عربستان، جنگ افزار آمریکا، تونستن ارتش روسیه رو در افغانستان به خاک سیاه بنشونن. و مطالب دیگه ای که حالا اگر یه وقت فرصت باشه خواهم گفت، حتما خواهم گفت که چه نتایجی دیگری میخواست بگیره و گرفته. ولی یک مورد میخوام بگم که در مورد شبته صحبت باید بکنیم، صحبت میشه. من توجه ایران دوستان، عاشقان ایران رو جلب بکنم. در ایران امروز با وجود اینکه ظاهراً به دلیل این کرونا جمهوری اسلامی تونسته حفظ بکنه خودشو و به دلیل نیاز و فقر مردم اون توان حرکت لازم رو ندارن که البته به موقعش خواهند داشت و از راه درست برای نجات ایران وارد مبارزه شدن و ادامه خواهند داد. مبارزه رسیدن به آزادی و استقلال از راه های بدورش خشونت و با همبستگی ملی با یک جنبش ملی که در 12 سال پیش داشت شکل میگیره برای سرنگونی جمهوری اسلامی، به سرعت با تبلیغاتی که از تلویزیون خارج کردن این جنبش ملی رو تبدیلش کردن به جنبش سبز که میرحسین موسوی رو بتونن سوار موج اعتراض مردم بکنن. و نمیشد میرحسین موسوی که ذاتاً ضد ایرانه، ماهیتاً ضد ایران و ایرانی و تاریخ ایرانه، نمیشد اینو روی موج جنبش ملی به قدرت برسونن. این بود که اسم جنبش ملی رو هم عوض کردن و گذاشتن جنبش سبز و خب خیلی از جوانای ما رو به اشتباه انداختن و معمولاً هم این روشن فکر نماهای ما هستن که جامعه رو به اشتباه میدازن و صدای میهن‌پرستای ما که توجه نکنید به جایی نمیرسه. من میخوام بگم که الان همکنون در درون جامعه ایران حرکت هایی داره شکل میگیره، گرچه رو نیست و خودشو نشون نمیده ولی در پایین هست و قابل تشخیص
که من در مورد اینها صحبت خواهم کرد یه مورد، ولی فقط یادآوری میکنم که عده‌ای که به هر حال دست نشانده های رفسنجانی بودن در زمان قدرت رفسنجانی و الانم جذب همون به اصطلاح استمرار طلبان نظام هستن که این نظام به شکل دیگری استمرار پیدا بکنه که در رأسش روحانی و خاتمی و احتمالاً میگم ظریفم باشن به عده دیگه، اینها این عوامل دست نشانده رفسنجانی اینا الان با اصلاح طلبا یا استمرار طلبا کار میکنن و چون به این نتیجه رسیدن، چون مردم در شعارهای خودشون بارها گفتن اصلاح طلب اصولگرا دیگر پایان ماجرا، این شعاری که میدادن همونطور که میگفتن نترسیم به درستی هم میگفتن نترسیم ما همه با هم هستیم و اونا هستن که باید بترسن، اینها الان به این نشه هستن که مردم دیگه برای اصلاح طلب که استمرار طلب در حقیقت فاتحه نمی کنن به فکر راه حل دیگه افتادن. البته قدرت های غربی ازشون حمایت میکنن، روسیه و چین هم بعدشون نمیاد تو این ماجرا بتونن منافع خودشونو ببرن و میبرن. چینی که قرار بود 25 سال قرارداد ببندن و پیش رو بهش ببخشن و نمیدونن ماهیگیری در خلیج فارس رو ببخشن و خیلی چیزای دیگه، حاضر نشد اون قرارداد امضا کنه چون اولا باید سپرده های که جمهوری اسلامی یعنی در حقیقت ایران طلبکار بود باید پس میدادن، حاضر نبود پس بده به بهانه تحریم. و از سوی دیگه هم که من اشاره کردم چین حد اکثر تا 10 سال دیگه اولین قدرت اقتصادی دنیا خواهد شد، از این رو به هیچ قیمت حاضر نیست که منافع خودش رو با منافع جمهوری اسلامی که در حال سقوطه گره بزنه و احتمالا خطر درگیری با آمریکا براش پیش بیاد که به شدت اجتناب میکنه. حالا این عده یعنی این استمرار طلبان به رهبری روحانی و خاتمی و بعضی دیگه به این فکر افتادن که عده ای از عوامل رفسنجانی که به هر حال جوانتر از اینها هستن اینا وارد میدان بشن و به عنوان مخالفت با نظام شروع کنن مصاحبه کردن، اعلامیه دادن، بیانیه دادن که بله آزادی نیست، باید آزادی باشه، ما دنبال آزادی هستیم، مردم در آزادی مردم رو گرفتن، مردم رو بیچاره کردن، مردم رو نیازمند کردن، با این شعارا وارد میدون شدن. ولی اینجا رو من هشدار میدم به عاشقان ایران، به اندیشمندان ایران، به دانشمندان ایران، به شاعران و نویسندگان ایران، به جوانانی که در هر جلسه در داخل خارج از کشور برنامه شون با سرود ایران شروع میشه و با ایران پایان میابه، میگم توجه داشته باشید آزادی و استقلال دو روی یک سکه هستن. هر جریانی، هر شخصی خودشو بخواد مطرح کنه با دفاع از آزادی و هیچ نامی از استقلال نیاره، اون شخص در جهت منافع ملی نیست. و اتفاقا این چند نفری که وارد میدون شده بودند و حال بیشتر شدن و مرتب اعلامیه میدن و مصاحبه میکنند و اینها هیچ انگشت روی مسئله استقلال نمیذارن. من یک خاطره ای هم بگم قبل از پایان وقت، که در سال 57 هم آقای مهندس بازرگان، مهدی بازرگان، در دیدارهای خصوصیش با سران جبهه ملی اون روز پافشاری داشت که مبارزه ما باید در چارچوب آزادی باشه، الان صلاح نیست که ما برای مبارزه در مقابل اجرا نشدن قانون اساسی که شاه زیر پا گذاشته، که خودشم شاه قول داد که از این به بعد اجرا کنه، میگفت ما روی آزادی پافشاری کنیم و فعلا روی استقلال و مبارزه با استعمار پافشاری نکنه. خب اینا نمیفهمیدن اینا که مورد خطاب آقای
بازرگان بودن نمیدونستن که یزدی با ماموریتی که داره در کنار خمینی قرار گرفته چه پیغامی به اینا میده. و بعدها معلوم شد که اونهایی که حمایت کردن از به قدرت رسیدن شخص خمینی، اینها تمام انتظارشون این بود که شعار در عمل مخالف استعمار نباشه و دیدیم که نشده. من توضیح خواهم داد که چه سودهایی آمریکا و غرب از آوردن خمینی نه از ایران بلکه از تمام کشورهای ثروتمند جنوب خلیج فارس چه سودهایی بردن. بنابراین بعدها معلوم شد، لااقل برای من و دوستانی مثل من معلوم شد که چرا آقای بازرگان اصرار داره در اون مقطع زمانی ما روی آزادی پافشاری کنیم، روی مخالفت با استبداد پافشاری کنیم، ولی روی مخالفت با استعمار فعلا مطرح نکنیم. او هم یه همچین عقیده داشت. آقای کیانوری هم به اشتباه تصور میشه که این جریان ضد آمریکایی است و دلیلش اینه که خمینی شعارهای ضد آمریکایی میده. اونم تو این دام افتاد و نه تنها خودش رو بین برد، حزب توده هم که البته در زمان ملی شدن صنعت نفت آبرو باخته بود، بیشتر آبرو رو برد و بسیاری از جمله تیمسار فاضلی به کشتن داد، بسیاری از کسایی که با حزب توده همکاری میکردن به زندان رفتن یا اعدام شدن به دلیل برداشت غلط آقای کیانوری که جمهوری اسلامی ضد استعماره. من هشدار میدم هر جریانی داره استفاده میکنه از فرد در این شرایطی که جمهوری اسلامی نفسهای آخر رو داره میکشه برای آینده خودش داره جا باز میکنه توجه کنید. آزادی و استقلال با هم هم. اگر فقط آزادی مردم و مزایای آزادی رو مطرح میکنن و به درستی هم مطرح میکنن ولی از استقلال و زیانهای استعمار نو حرفی نمیزنن، بحثی نمیکنن، اینها حرکتی است منحرف، باید بهش توجه بشه. پاینده ایران.